بله سلام علیکم بیننده گرامی بفرمایید. السلام علیکم و رحمت الله جناب انصاری عزیز. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. تا این سلک مکات میاد و کم در بخونیم. خوب هستید؟ زنده باشید، سلامت باشید، بفرمایید. انشالله همیشه سلامت باشید آقا. الله مطالب است. اصلا معذرت میخوام، سعی ادب نمی کنم، اصلا قابل حرف زدن نیستم. چی بگم والله. بله جناب انصاری، ما اون کلیپ ها والله من شرمم میاد، نمیدونم اینا چیزی شرمشون نمیاد. اما اگه اجازه بدین در مورد معصوم بودن این عزیزان من چند تا کلمه خدمت برادران شیعه عرض کنم. بفرمایید. این عزیزان که میگن اهل بیت نبی مکرم اسلام صلی الله علیه و آله و سلم معصوم بودن، این معصوم میدونن اصلا یعنی چی؟ تا اون جایی که ما میدونیم، یعنی ما سوادمون در اون حدا نیست مثل آقای رضایی اون محمد آقا زیاد که امیدوارم راهشون ندیم به غیر از با اسکایپ و امثال این آخوندی اونها رو. هم شما هم شبکه کلمه اینا گفتن با اسکایپ بیان، اینا با اسکایپ بیان، اینا ما بشناسیم، اینا عزیزان ما بریم ازشون فیض ببریم. اما معصوم بودن، معصوم وقتی میگیم یعنی بری از گناه، اینا هیچ وقت گناه نمیکنن، یعنی اونجوری خلق شدن دیگه. درست میگم تا اینجا آقای انصاری؟ بله اینجوری میشه دیگه. معصوم یعنی کسی که گناه نمیکنه، این میشه معصوم، معصوم از گناه. خب وقتی کسی معصوم از گناه و این هیچ گناهی نمیکنه، اونجوری خداوند بهش عنایت داشته، خب این حتی به نظر منی که معصوم خلق نشدم و آزادم در گناه کردن و ثواب کردن، من یک لا اله الا الله بگم، یک لا اله الا الله از اونا جلوترم. چرا که اونا اونجوری مثل زنبور عسل خلق شدن دیگه. زنبور عسل یه برنامه خداوند بهش داده، اینجوری عمل کن و دقیقا اونجوری عمل میکنه. و در قرآن چه فرموده؟ اگه ما مخاطیم همه رو مسلمون خلق میکردیم. حالا این عزیزان اگه معصوم بودن، واقعا معصوم بودن، اینا هیچ کار خوبی نکردن، اصلا یعنی اونجوری خلق شدن دیگه. درست. هیچی، یعنی هیچ کاری که به درد بخوره، یعنی پیش خدا نمره داشته باشه، انجام ندادن. چرا که اونجوری خلق شدن دیگه. وقتی اونجوری خلق شدن، خب مثل فرشتا، خب فرشتا دیگه یک سره دارن عبادت میکنن و درست. ذکر خدا میگن و خلاصه سجود میکنن، رکوع میکنن. این عزیزان هم اگر اونجوری خلق شدن، خب اونجوری هم دیگه. پس دیگه اینا دیگه دلیل نداره که اینا، من نمیدونم، این همین حمام رفتن، همین هم بستر شدن، همین نگاه کردن، همین خوردن، همین دستشویی رفتن، همینا، اینا که دیگه اینا معصومیت، اینا با معصومیت جور در نمیاد. اینا خون ریختن، خونتو بریزن، اینا همه با سنخیت داره با معصوم بودن. این آقای شیعه ها اگر محبت کنن، مثلا آقای رضایی اون رشت هم که اون هفته آقا بعدش بود رشت یا رشت بقولی شد، این آقا پلیدی و زشتیه دیگه، این بدی درش نیست. تو که نمیم کتون کتاب لغت نامه رشت یعنی پلیدی و زشتی. پلیدی حالا ظاهری داریم و باطنی داریم. باطنیش که برمیگرده به اعمال و گفتار و نیات و اینا، ظاهریش هم کمی به قول ایشون بوی زیر بغل و بوی دهن و این همه چیزها. من گفتم نه بابا، این به نیات و افکار و رفتار و این یک سری الان تو ایران اینجوری شده که تا میگی بشین اونور، میگن چرا پیغمبر اکرم نعوذ بالله 9 تا چند تا زن گرفتن. بابا این عزیزانو وقتی میگه من از رشت و پلیدی پاک کردم، یعنی این که اینا بعد از نبی مکرم اسلام احادیث و چیزایی که از ایشون شنیدن، همونجور پاک و پاکیزه بدون این که بالا پایینش کنن، برای امتش بعد تعریف بکنن. درست. اینجا اگر رشت میاد در این مورد نه بوی زیر بغل و بوی دهن و عدی حرفا، نیت اینا رو، رفتار اینا رو، کردار اینا رو، حتی اینا رو من فکر میکنم مد نظر الله تعالی بوده اینا. اما معصومیت که حالا تو پس تو گوش میکردن، خدا پدرشون رو بیامرزه نیامرزه نمیدونم. معصومیت این که میگن ائمه معصوم هستن این عزیزان،
اهل بیت پیغمبر میگن معصوم هستن. خب اگه اینا معصوم باشن، معصوم یعنی بری از گناه، دیگه هیچ گناهی نمیتونن بکنن. درست. خب وقتی نمیتونن هیچ گناهی بکنن، دیگه اینا پیش خدا امتیازی هم ندارن. این که برعکس میشه داستان، اصلا یعنی اینا هیچ ثوابی نبردن. درست. منی که معصوم نیستم میتونم هر کاری بکنم، هم خوب و هم بد. وقتی میرم سمت خدا حتی میگم یه لا اله الا الله، این ثواب من خیلی بیشتر از اون آقایونه، چون اونا مثل فرشته هستن دیگه، معصومن دیگه، کار بدم نمیتونن بکنن و بله. ثوابم کار کردن، اصلا برای ثواب کردن خلق شدن و پس دیگه اینا امتیازی نخواهند داشت. این چه برتری دارن که این معصومیت پس برتری نداره دیگه، این درست. نمیتونه برتری داشته باشه. کاملا دقیق فرمود. اینا چی بخواد تعریف کنن این معصومیت رو برای مردم؟ والا نمیدونم، ما سر در نمیاریم آقای انصاری گفتار و رفتار اینا. این یه حالی هم که 36,000 مرتبه آقا، من از اون موقع تقریبا 1000 تا یه حالی گفتم آقا، یک آیه قرآن چند آیه هم یاد داشتم از حفظم رفت. الله المستعان. امری ندارید آقای انصاری. زنده باشید، الله متعال حفظتون کنه. احمد آقا را سلام برسونید. این آقایون که میان تو رو قرآن راهشون که میدید، میدونم شما اهل این کارا نیستید، ولی بگین با اسکایپ بیان ما عزیزان رو ببینیم چهرهشون رو. انشالله. محمد آقا قول داده 40-50 روز پیش که با اسکایپ بیاد، هنوز که نیامده. یه عکس دروغکی هم شبکه کلمه فرستاده، اون عکس خودش نیست. من شک ندارم عکس خودش نیست، اون خودش گفت من با اسکایپ میام. با اسکایپ بیاد دیگه، الان هم حتما میدونم صدای منو داره میشنوه. درست. امری ندارید آقا. زنده باشید. به خدا میسپارم، ملتمس دائم. الحمدلله به لطف شما ما خودمون که رفتیم بچه‌هامون هم اومدن آقا. الحمدلله. نماز نمیخونن، دارن میخونن. الحمدلله. پریشب میگه من مثل اونجوری نماز میخونم، میگم گفتم فعلا بخون، هر جور دوست داری بخون، فشار بزن نمیاریم. درست. الحمدلله. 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 این از برکات این توحید آقا. شما نمیدونی اینا، اونایی که واقعا ایمان خالصانه دارن، اون چنان نوریه در دلشون که نه از چیزی میهراسن، نه نگران رزق و روزی هن. باور بفرمایید که من انگار مثل ابرم، ابر سبک، راحت، شفاف، اصلا یه جوری دیگه است. نمیدونم تا کسی لذت این بنده بودن، این خالص بودن، همون سوره اخلاص دیگه. اخلاص یعنی خالص دیگه، خالص. درست. خالص برای خدا نشی نمیشه فهمید آقا، نمیشه. شما نمیدونید. من هر چی بخوام توصیف کنم، این بندگی خدا چه عظمتی داره. قربونش برم که ما رو لایق دونست و هدایت کرد به وسیله شبکه محترم شما و به وسیله شخص شما و نیمه ما رحمتون. خدا رو شکر. خدا الحمدلله. آقا ملتمس دعا هستید. زنده باشید، الله متعال حفظتون کنه. الله یا الله یا الله. خدا نگهدارتون. خدا نگهدار. واقعا ببینید، میگن که یک بار یا علی گفتن بهتر از هزاران مرتبه ختم قرآن است. اینا بعد ادعا میکنن شیعه علی هستن. من یک صفحه رو نشون میدم، قبلا اینجا نهج البلاغه داشتم نشون میدادم، حالا از صفحه یکی از همین آخوند معروف هم هست که ماها هم خیلی دوست داره. قبلا یک سری فحشای داده بود به ما در وصال و در بقیه شبکه‌ها. این آقای انصاریان هست، آیت الله انصاریان. این صفحه خودش هست، متن نهج البلاغه با ترجمه استاد حسین انصاریان، در خطبه 109 و در بعضی از نسخه‌های نهج البلاغه خطبه 110 هست. من ترجمه فارسیشو میخونم. برتر چیزی که متوسلان به خداوند پاک و بزرگ به آن توسل جستند عبارت است از. به نظر شما چی است؟ آیا بهترین چیزی که انسان باید متوسل بشه این است که به علی متوسل بشه، به فاطمه زهرا متوسل بشه، به امام زمان متوسل بشه، به امام رضا متوسل بشه در مشهد، یا بره کربلا متوسل بشه؟ امروز اگر از آخوند بپرسی میگه بله برو قبر حضرت معصومه متوسل شو، برو مشهد متوسل شو، برو نمیدونم کربلا. ببینیم علی چی میگه رضی الله تعالی عنه. میگه بهترین چیزی که انسان میتونه به اون متوسل بشه ایمان به الله و رسول او و جهاد در راه حق که قله اسلام
و کلمه اخلاص که فطرت توحیدی و به پاداشتن نماز که حقیقت آیین و ادای زکات که فریضه مشخص و لازم و روزه ماه رمضان که سپر از عذاب و حج و عمره خانه الله که نابود کننده فقر و شوینده گناه و صله رحم که عامل ازدیاد ثروت و طول عمر و صدقه پنهانی که کفاره گناهان و صدقه آشکار که دفع کننده مردن بد است و انجام کارهای خوب و نیکی به دیگران که آدمی را از افتادن در خواری حفظ می کند. ذکری از قبر و گنبد و بارگاه این مسائل نیست در توسل اینجا. بعد چی می‌فرماید سیدنا علی رضی الله تعالی عنه؟ به یاد الله شتاب ورزید که بهترین ذکر است و به آنچه به اهل تقوا وعده داده رغبت نمایید که وعده اش صادق ترین وعده است و به روش پیامبر اقتدا کنید که برترین روش و به سنت او رفتار نمایید که راهنماترین سنت است. اینجا برای من محل شاهد است که این آخوند میگفت که یا علی گفتن بهتر از 1000 مرتبه ختم قرآن است. ببینید که نظر آخوند رو ببینید و نظر سیدنا علی رو ببینید که چی میفرمایند. و قرآن بیاموزید که بهترین گفتار است و در آن اندیشه کنید که بهار دل هاست و از نورش شفا خواهید. میریم در صفحه 250 صفحه بعد که شفای سینه هاست و آن را به نیکوترین صورت بخوانید که سودمندترین داستان سرایی است. زیرا عالمی که به غیر علمش عمل کند همچون نادانی است سرگردان که از جهلش به هوش نیاید، بلکه حجت حق بر او عظیمتر و اندوهش دائمتر و نزد خدا بیش از همه سزاوار ملامت است. این خطبه 109 و در بعضی از نسخه‌های نهج البلاغه 110 است که نظر سیدنا علی رضی الله تعالی عنه رو در مورد توسل و در مورد قرآن کریم. سیدنا علی میگه قرآن بخونید، آخوند میگه که یک مرتبه یا علی بگو بهتر از 1000 ختم قرآن است. حالا کسانی که شیعه علی هستن اختیار دارید، به حرف علی گوش میدید یا به حرف آخوند.